با فروکش کردن بخشی از برفباری‌های سنگین و طوفان‌های اخیر، وزارت فواید عامه اعلام کرده است که شماری از شاهراه‌ها و مسیرهای مواصلاتی مهم کشور با شمول شاهراه سالنگ‌ها پس از تلاش‌های دوامدار نیروهای تکنیکی دوباره برای ترافیک باز شده است. شاهراه سالنگ‌ها که از روز گذشته به دلیل برفباری‌های شدید، طوفان و کاهش ساحه دید به گونه کامل مسدود شده بود، در نتیجه تلاش‌های شبانه روزی پرسنل ریاست حفظ و مراقبت سالنگ‌ها به صورت قسمی بازگشایی شده است. به گفته مسئولان، یک خط عبوری از این مسیر پاککاری گردیده و به وسایطی که در دو سوی شاهراه متوقف مانده بودند اجازه حرکت داده شده است. با این حال عملیات برفروبی و پاکسازی کامل مسیر همچنان ادامه دارد. وزارت فواید عامه هشدار داده که روند پاککاری هنوز به طور کامل نهایی نشده است و در برخی نقاط احتمال سرازیر شدن برفکش نیز وجود دارد. از همین رو از شهروندان کشور و به ویژه رانندگان وسایط نقلیه تقاضا شده است تا در ساعات شب از تردد در این مسیر خودداری کنند و از سفرهای غیر ضروری خودداری کنند. وزارت فواید عامه از تمامی رانندگان خواسته که پیش از حرکت در شاهراه‌ها و مسیرهای صعب العبور از مسئولیت را اطمینان حاصل کرده و تجهیزات ضروری زمستانی از جمله چین، مواد سوختی اضافی و البسه گرم را همراه داشته باشند. این وزارت همچنین از شهروندان کشور تقاضا کرده که تا اطلاع بعدی سفرهای شبانه در مسیرهای کوهستانی و برفگیر خودداری کنند تا از بروز حوادث احتمالی جلوگیری شود.